سلام. امروز میخوایم با هم کتلت درست کنیم. یک کتلت ترد و خوشمزه اصیل ایرانی با گوجه سرخ شده و این سیب زمینی‌های خوش رنگ و لذیذ. کتلت گوشت ساده و سنتی اصیل ایرانی یک کتلت بی‌نهایت خوشمزه و پر از خاطر است که کوچیک و بزرگ همه عاشقشن. بریم با هم مرحله به مرحله طرز تهیه این کتلت سنتی کانال چاشنی آشپزی رو ببینیم. مواد لازم: 5 عدد سیب زمینی متوسط که وزنش حدوداً 750 گرمه، 2 تا پیاز متوسط، 400 گرم گوشت چرخ کرده و ادویه ها شامل 2 قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری یا 1 قاشق چایخوری سرصاف فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری پر ادویه کاری و حدوداً 3 قاشق چایخوری سرصاف نمک. برای درست کردن کتلت سنتی و اصیل ایرانی هم نیازی به تخم مرغ نداریم. نگران وا رفتنش هم نباشیم، به هیچ عنوان وا نمیره و فوق‌العاده خوشمزه است این کتلت. خب اول میریم سراغ پیاز و سیب زمینی و سیب زمینی‌ها رو با قسمت ریز رنده میکنیم. شما هم حتما ریز رنده کنید سیب زمینی رو تا خوب بپزه و خام نمونه. حالا آب اضافی سیب زمینی رنده شده رو میگیرم. میتونید این کار رو بدون صافی هم انجام بدین. فقط حواستون باشه که خیلی بیش از حد آب سیب زمینی رو نگیرین که خشک و تفاله نشه. چون اگه بیش از حد آب سیب زمینی رو بگیریم مغز کتلت بی‌مزه و خشک میشه و اون لطافتی رو که باید داشته باشه از دست میده. خب ببینید فقط با چند تا فشار کوچیک من آب اضافی سیب زمینی رو گرفتم. میبینید سیب زمینیم هنوز نرم و لطیفه و خشک نشده. حالا میریزمش داخل یک کاسه و 2 تا پیاز متوسطی هم که داشتم و با همون قسمت ریز رندش میکنم. خب من پیازمم رنده کردم. حالا آب اضافی پیازمم میگیرم. آب پیاز رو نیازی نیست که خیلی بگیرین و فشارش بدین. فقط اون آبی که ازش ردا شده و تو ظرف جمع شده رو بگیرین کافیه. ببینید پیازم هم هنوز یه مقدار آب داره و خشک نشده. پیاز آب گرفتم میزمش داخل کاسه. بهش گوشت چرخ کرده رو اضافه میکنم. و زردچوبه و کاری و فلفل سیاه و نمک هم بهش اضافه میکنم. زردچوبه باعث میشه که کتلت خیلی خوش رنگ تر شه و کاری هم باعث خوشت رو خوشمزه تر شدن کتلتمون میشه. خب حالا موادم رو خوب با هم ورز میدم تا کاملا یک دست و مخلوط شه و گوشت و سیب زمینی به حدی مخلوط شه که سیب زمینیم خیلی مشخص نباشه داخل موادم. دلیل اینکه کتلت خیلی وامیره اینه که مایه کتلت رو به اندازه کافی ورزش نمیدن. مایه این کتلت انقدر چسبنده است که اصلا نیازی به تخم مرغ نداره. پس اصلا نگران وا رفتنش نباشین و موادتون رو فقط به اندازه کافی ورزش بدین. اگه مواد کتلت شما شل بود میتونین بهش 1-2 قاشق آرد سوخاری اضافه کنین تا منسجم تر شه. خب ببینیم من مایه کتلتمو خوب ورزش دادم و کاملا یک دست و یک رنگ شد و سیب زمینیش مشخص نیست هستن. میتونین به راحتی تو دستتون ورزش بدین و داخل دستتون پهنش کنین و بهش فرم بدین. اگه از دستکش استفاده نمی کنین بهتره که دستتون رو کمی خیس کنین تا کتلت به دستتون نچسبه و راحت تر بهش فرم بدین. خب بریم سر گاز تا این کتلت های خوشمزه رو سرخشون کنیم. مایتا برمیزم رو حرارت و روغن میریزم تا داغ شه و بعد کتلت ها رو سرخشون میکنم. برای سرخ کردن کتلت هم که از حرارت متوسط استفاده میکنیم چون حرارت زیاد باعث میشه که کتلت سریع بسوزه و مغز پخت نشه و حرارت کم هم باعث جمع شدن کتلت و آب انداختنش میشه. خب اجازه میدم یه طرف کتلت ها سرخ شن و بعد اینکه یه طرف سرخ شد کتلت ها رو برمیگردونم. ببینیم بعد اینکه دور کتلتامون سرخ شدن و رنگ گرفتن برمیگردونیم تا طرف دیگه‌شون هم سرخ شه.
خب کتلت‌های فوق‌العاده خوشرنگ و ترد و خوشمزه‌مون آماده است. ببینی اصلا وا نمیره و ترد و لذیذه. من بعد اینکه کتلت‌ها رو سرخ کردم همراه سری آخر کتلتام چند تا گوجه و فلفلم میذارم که سرخ شه و داخل یه مایتابه دیگه سیب زمینیمو سرخ میکنم. به نظر من کتلت ساده و سنتی خوشمزه ترین کتلته. ببینی چقدر خوش رنگ و ترده؟ امیدوارم شما هم این کتلت خوشمزه رو درستش کنین، از خوردنش لذت ببرین. دوستان عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.